خداوند نام و خداوند جان، خداوند روزیده رهنمان، خداوند کیوان و گردان سپر، فروزنده ماه و ناهید و مهر. درود بر باشندگان عزیز، درود بر هنردوستان، درود بر هموطنان خوب. سپاس دارم از استادم جناب آقای دکتر چایچی که داستان سیاوش رو که بناست ما امروز اجرا کنیم توضیح کامل دادن، و سپاس از عزیزان جناب آقای ارباوی، جناب کیومرثیان و سارا خانم که با ما همکاری میکنند، و همچنین خانم مریم میران. به افتخارشون یک دست بدن. صدا میاد یا نمیاد؟ خوبه صدا؟ آخر عالی. پس به هر جای گیتی خروش آورد، جهند جهان را به جوش آورد. بزن همه یک به یک مهربانی کنید، به کل جهان پاسبانی کنید. به صلح جهانی به خوشید سر، به فر جهان داغر بیدید وقتی جهان را بسازید همچون بهشت. مگویید هرگز سخنهای بهشت. بزرگان و هم مهتران و دیگر به ایران و کل جهان، سران دلاور همه سروران. بزن در گوش باد که یک تن به گیتی پریشان مباد. پس آنگه چنین گفته آری به یاد، چو ایران مباشد تن من مباد. جانباختگان در زلزله غرب ایران و شفای مظلومین، دوست دارم 30 ثانیه بلند شیم به احترامشون سکوت بکنیم.
آفتابت که فروغ رخ زرتشت در آن گل کرده است، آسمانت که ز خمخانه حافظ قدحی آورده است. بزن سارت که بران همت فردوسی هر گسترده است همزبانان مردم خوب تو این دل به تو پرداختگان سر و جان باختگان غیر تو نشناختگان پیش شمشیر بلا لب برافراختگان مهربانان من بزن دماوند تو سوگند که گر بخشایم بندم از بند ببینم که آواز افتاد من ذراتم با جان تو آمیخته است همه اجزایم با مهر تو آمیخته است خون پاکم که در آن عشق تو میشد و بس ایران تا تو آزاد بمانی به خاک نقش ایران را تو گل در دامن بستان کشید گفتمش تصویر کن زیباترین نقش جهان کاویانی پرچمی بر نقشه ایران کشید نقش زرتشت نبی را با گل و ریحان کشید نقش زرتشت نبی را با گل و ریحان کشید گفتم از ایران شتابی شاملی کن انتخاب نقش فردوسی به روی پرچم ایران کشید گفتمش نقش پدر کش در زمین پارسیان نقش کوروش با پاسارگاد گوشه صحرا کشید بزن از قبل جان بزن در آن
بکن بوی بیدار مغز، یکی داستانی بیارای نفس. سخن چون برابر شود با خرد، روان سراینده راهش به گفتار دهقان کنون بازگرد، نگر تا چه گوید سراینده مغز. چنین گفت موبت که یک روز توس، بدانگه که خیزد خروش خروس. خود و گید و گودرز و چندان سوار، برفتند شاد از در شهریار. بزن آموزشان خبر شکار و سرداران بزن یکی پیش پیشم در آمد به دور، به نزدیک مرز سواران تور. به بیشه یکی خوب رخ یافتن، پر از خندلب هر دو بشتافتن. به دیدار او در زمانه نبود، به خوبی در او بر بهانه نبود. دو رخ چون عقیق یمانی رنگ، دهان چون دل عاشقان گشته تنگ. دو ابرو کمان و دو گیسو کمان، به بالا به کردار سر به بلند. به بالا به کردار سر به بلند، روانش خرد بود و تن جان پاک. تو گفتی که بهره ندارد زخاک. یک دختر خوب در جنگل پیدا کردن، خوشرو زیبا آراسته به لباس فاخر و گرانبها. معلوم بود از این خانواده بزرگه اون زیور و زینت. شکار رفتن هم شانس میخواد. اگه ما میرفتیم شکار، پلنگی شیری ما را تکه پاره میکرد. شاه رفته شکار، ببین چی پیدا کرد. یک عروس زیبا، اینم از یه خانواده بزرگ. بزن سوی بیشه که به مدراتو چی کار بکنی اینجا؟ سوال کرد ازش چنین دام پاسخ که ما را پدر بزد دوش و بگذاشتم بوم و بر. شب تیره مست آمد از بزم و سور، همون چون مرا دید خروشان زدور. یکی خنجر آبگون برکشید، همی خواست از تن سرم را بری. بزن سوار را بزن محکم. گریزان در این بیشه جستم پناه، بمان روخم دور از هر نگاه. چوشیار گردد پدر بیگمان، سواران فرستد سوی من روان. دختر گفت من برای چی اینجا اومدم؟ دو تا سه بار برای تصاحب این دختر با هم بحثشون شد. سه بار سوم گفت به پرو پادشاه ایشون قضاوت کنید. شاه گفت چی؟ بزن. Thank you.
گمرد است اگر آهوی دل برست شکاری چنین در خور مهتر است چو کابوس روی کنیزک بدید به دل میر و پیمند او برمان شاب و بری خودم بود به آیین ایرانیان این دختر به نکاح خودش در آورد وطن در شبستان فرستاد شاه به فرمون تا برنشیند به گاه نهادن زیرندرش تخت آج به سربر ز زرد و ز پیروزه تاج بیا راستندش به دیوای زرد به یاقوت و پیروزه و لاجورد عروسش کردند بزن مبارک بادا گردان سپر چون نه ماه بگذشت بران خوبچه جدا شد از او کودکی چون پری به چهره بسان بت آزری جهاندار نامش سیاوش کرد آمد برای شهریار رستم از زابلستان اومد این جوان 6-7 ساله را دید دید عجب پسریه چقدر با استعداد چه روشن فکر گفت اینه من مایه بزرگش بکنم من مایه پرورش بدم مردم چو دارندگان تو را مانه نیست به گیتی منو را تو من دایه نیست شاه هم از خداش بود یک استادی مثل رستم فتش بزرگ بود تعلیمش بده فرزندان ایران زمین آقای رستم ها تربیت کنند دلیر نترس شجاع راستگو و درستگاه ای کهن مرز هنر انگیز من آی ای خاک تمدن خیز من ای نژاد مردمت از دلشنون نیچه کرد از نام زیبایت دروغ زرده خاک پاکت کیمیاست سرزمینت سرزمین آریاست خواستانم هر وجب خاک برا پیروبم پیغمبر پاک برا حضرت زرتشت با دین بهی
داد انسان را به نیکی آفرید. با تو هم ای سرزمین زندگی، ای نرفت زیر بار بندگی، ای شکوک بی بدیل آریا، می پرستم من تو را بعد از خدا. زردشان خاک است و کورش می دهد. به رستم سپردش دل و دیده را، جهانجوی پور پسندیده را. تهمتن ببردش به زاولستان، نشستنگه ای ساخت در مرزستان. سخن گفتن و رزم و روندن سپا، هنرها بیاموختش سر به سر، بسی رنج برداشت آمد بر. سیاوش رستم ساختش، شجاع دلیر نترس را روز و روزگار، با ایمان با دانش و خرد مدیر و مدبر. انشاءالله که همه فرزندان ما همینطور باشد. ما نمی کردیم هرگز لب به گفتار دروغ، در پناه راستی امن و امانی داشت. یاد دورانی که جشن مهرگانی داشت، از فروغ مهر زیبا آسمانی داشت. سیاوش اومد نزد رستم، چنین گفت با رستم سرفراز، که آمد به دیدار شاه هم بیاد. موقع شاه منو ببینید، رستم این استاد خوبم قبول کرد. به شاه خبر دادم که بعد به سر فارغ و تحصیل مخواب یه پای تخت، پای تخت رو آذین بندی کردن، چراغانی طاق نصفت ها بستن که سیاوش وارد پای تخت بشه. درفتن با اون تهمتن به هم، به جان تا نباشد سپه بود دو جم. جهانی با آین بیار آستن، چو خوشنودی پهلوان خواست. همه زر و انبر بیار میستن، به شادی به سربر همینه. جهان شد پر از شادی و خواسته، در بوم و هر برزن آراسته. همه نامداران شدن انجمن، به یک دست دین و دیگر پیرتن. بزرگان ایران همه با نثار برفتند شادان بر شهریار. تبریک میگن به شاه، به هر جایی جشنی بیاراستن، می و رود و رامشگران خواستن. فرزندش به این تیپ و به این قیافه و به این پیچ‌دست و به این ادب و به این شجاعت دید، بسی آفرین بر جان آفرین بخواند و بمالید رخ بر زمین. سپاس یزدان پاک و به جا آورد.
همی گفت که ای کردگار سپهر، خداوند هوش و خداوند مهر، همه نیکویی ها به گیتی ز توست، نیایش ز فرزند گیرم نخست. سیاوش را در پایتخت آزمود، از هر هنری دید کارش درسته، رستم خوب اینو ساخته، هر پادشاهی ماورا نهر به سیاوش داد. در همین موقع متاسفانه مادر سیاوش چشم از جهان فرو بست. آفرین کیومرث، بزنم. اگه نبود کیومرث ما میشه. اگه این زر با دفع سارا نبود، آدم ها به وجه بیاد. مورد از پیش گل آمد. اهالی پایتخت ریختن دور سیاوش، تسکین خاطر دادن. اگر مرگ داده است بیداد چیست، ز مرگ این هلوانگ و فریاد است. اگر اون گبلت هزار و دویست، به جز خاک تیره مرا جایی است. به داخل مرگ هم دو زندگی است، باید با آغوش باز مرگ و پذیرفت، جز به زندگی ما. به داخل بار غم سیاوش پادش دادن، پرداخت به کشور داری. یه روز در جلسه نشسته بودم با شاه، صحبت میکردم درباره مشکلات کشور. سودابه زن دوم کاووس شاه از طایفه هامیاوران بود، وارد شد. دید شجاع، دلیر، راستگو، درستکار، آدم های خوب همه عاشقشون میشن. دست رو دارد همونطور که استاد چایچی فرمودن، همه آدم های خوب دوست دارن، میپرستن، چون کمیاب. آدم های راستگو و درستکار و با پاک و بایدان کمیاب. سوداغه یک دل نه صد دل دل باخته این جوان شد. و باید برم خدمت شاه و شاه را راضیش کنم که سیاوش گاگاهی به شبستان بفرسته. شبگیر سودابه رفت در شاه ایران خرامی تفت. بدو گفت شهریار سپاه، که چون تو نوید از خورشید و ما، نه اندر زمین کس چو فرزند تو، جهان شاد بادا به پیوند تو. بگویش که اندر شبستان برو، بر خواهران هر زمان نو به نو. نمازش بریم و نثار آوریم، درخت پرستش به بار آوریم. چو خورشید سر زد سر از کوهسار، سیاوش بیامد در شهریار. در او آفرین کرد و بردش نماز، سخن گفت با او سپهبد به راه. چو پرداخته شد هیرود را بخواند، بسی داستان های نیکو براد. سیاوش را تو با او برو، بیا را دل را به دیدار نو.
بابا جان شبستان هم یه سر بزن، یه دیداری تازه کن، این ماهرویان هم رو لااقل ببین. او پدر جان من برای این کار ساخته نشدم، من برای کاره دیگه. گفت نه حالا که هم جز به زمینه نیست بابا جان، چهار پدر رو همه رو بیدید در شبستان باشون آشنا بشو. این جوان اینقدر معدب بوده حرف پدر قبول کرد، رفت شبستان. چو برداشت پردز در هیر بر، سیاوش همین بود ترسان زبر. شبستان همه پیشواز آمدن، به دیدار او بازساز آمدن. از مشک و دینار و زعفران درم زیر پایش همی ریختن، چو با زر و انبر بیام. می و رود و آواز رامشگران، بهشتی بود آراسته پر از ماهرویان و پرخواسته. سیاوش چو اندر شبستان رسید، یکی تخت زرین رخشنده بران تب سودابه ماهروی، و سامن بهشتی پر از رنگ بود. نشسته چو تابان سهیل یمن، سر جعد زلفش شکن در شکن. یکی تاج بر سر نهاده بلند، فرو هشته تا پای گیسو کمر. بود زیبا دختر شاه ماورانه، شوخی بازی نیست، ملکه ایران بابا جان. سیاوش در کنار گرفت و مثل فرزندش بود، نوازشش کرد، بغلش کرد. علی سیاوش دید این محبت بیش از محبت مادریست. این مرتبه با قهر از شبستان اومد بیرون. ولی سودابه به این دیدار قانع نشد، گفت دوباره شاره برم میبینم. سیاوش دوباره بیر شبستان، رم خدمت شاه گفت که باید به سیاوش ما زن بدیم، الان دیگه جوان بزرگ شده زن میخواد. از دختره شبستان یک دختر خوب بدیم به سیاوش. شاه هم قبول کرد و سیاوش خواست. سیاوش به شبگیر شد نزد شاه، همین آفرین کرد بر تاج و تخت. پدر با پسر راز گفتن گرفت، ز بیگانه مردم نهفتن گرفت. بدو گفت که از شهریار جهان، یکی آرزو دارم اندر نهان. که ماند ز تو نام تو یادگار، ز پشت تو آید یکی شهریار. چنان کز تو من گشتم تازه روی، و دل را بیارای به دیدار او. همینطور که من از تو دوست دارم چیز کنم، تو هم زن بگیر، به سر گیرت بیاد، لذت ببری، کیف کنی. سیاوش به دو گفت من بندم، سخن هرچه گویی نیوشندم. هر آن کس که شه برگزیند رواست، جهاندار بر بندگان پادشاست.
سودابه خوشحال شد تمام این دختره شبستان رو آراسته مثل عروس، خودش که دیگه نبود. یک پارچه بود سر و زینت و سیاوش بره بار دوم وارد شبستان شد. بزن نگه کن که با تو که اندر خورم. گفت این دختره که به صحب کردم هر کمه های انتخاب همه زیبا، سیاوش هم یکی از دختره رو انتخاب کرد، ولی یک مرتبه یدش اومد به حرف رستم، چو ایران مباشد تن من مباد، بر این بگو بر زنده یک تن مباد. گفت اینه از طایفه هاماوران هم دشمن خونی ایرانی هست، من از این زن انتخاب نمیم. خاموش. چند بار سودابه سوال کرد کدومو انتخاب کردیم، سیاوش به پاسخ نکشاد لب. پریچهر برداشت از رخ قسم، نباشد شگفت ار بود ماه خواه، تو خورشید داری خود اندر کنار. نباشد شگفت ار به مه ننگرد، ز خوبان کسی بر کس نشمارد. بزن هم کم و سودابه بالا نبود. برو یریدون که با من تو پیمان کنی، نپیچی و اندیش آسان کنی. یکی دختر نارسیده به جا، کنم چون پرستار پیشت بپا. به سوگن پیمان کن اکنون یکی، ز فرمان من سر نپیچ اندکی. چو بیرون شود از جهان شهریار، تو خواهی بودن زود مرا یادگار. بزن حماسی، بزن برای جوان مرد بزن. جوان که مستن قدید بودن ایمان بالا باش بودن در جوانی شیوه پیغمبری است. آج بودن در جوانی بودن برنه هر جبری به پیری می شود تحریز دار. این مسئول هست روحان سیاوش چو خون شد شد، بیا راست مژگان به خونا به جب. چنین گفت بادل که از کار دیو، مرا دور دارد کیوان خدیو. نه من با پدر می وفایی کنم، نه با اهرمن آشنایی کنم. اینجا رستمش آموخته بود که در سخن گفتن صبر و حوصله داشته باشه. بلد باش حرف بزن. سخن چی سرمایه زندگی، نهاده به پایه زندگی. سخن تا که بر پایه دانش است، گشاینده راه آسایش است. اگر تون گویم به این شروع چشم، به جو شده رفت گرد گردن زخشم. این که این جادوی سازد اندر نهان، به دو بگرود شهریار جهان. همان به که با اون به آواز نرم، سخن گویم و دارم از شر و نرم.
سیاوش از آن پس با رفت فردوس چه کرده که تندی و تیزی نیاید به کام، به نرمی براید به سوراخ مام. درشتی ز کس نشنود نرم سخن تا توانی و آذر درس میده شاهنامه باش و بیاره علا و دانشی شناسنامه ما ایرانی هاست. سیاوش از آن پس به سودابه گفت که اندر جهان مر تو را نیست جفت. بلد بود با زن چطوری حرف بزنه، زنه ببرش بالا. نمانی به خوبی بگر ماه را، نشایی کسی را به جز شاه را. همان دخترت بس که باشد برام، نباید بزرگ کس که باشد برام. بر این باش و با شاه ایران بگو، نگه کن که پاسو چی یابی از اون. بخواهم بر او را با فرمان کنم، روان را به مهرش جروبان کنم. این سخنه بشنوید سر بانومانی و هم بهتری، من ایدون گمانم که تو مادری. صحبت کردن یک جواب با ادب، سر بانوانی و هم بهتری، من ایدون گمانم که تو مادری. به جز دختر من پسندش نبود، ز خوبان کسی ارجمندش نبود. فقط دختر من خواهد شام خوشحال، هم زنش خوشحاله هم پسرش. احبه که پیدن حالا از مادراش را اطلاع نده. شیری تا داد دست سودابه همان از موقعی که خزانه هم دست زنه بود. گفت یک جشنی برای سیاوش میگیری که در دنیا نمونه باشه. یک چهاز تهیه میکنه برای دختره که در دنیا نمونه باشه. دیگه شاه خوشحال شد. حالا چی کرد؟ سودابه گفت من این جشنه میگیرم، این خرده رو بکنم برای این جوان، ولی اگر دلش با دل من نباشه تکلیف چیست؟ منم اینجا باید به شمار بیام، اگه به شمار نیام چی کنم؟ مرحله سوم سیاوش را به شبستان دعوت کرد که با شرط و شروط بزن. به تو داد خواهم همین دخترم، نگه کن به روی و سر و افسرم. بهانه چه داری تو از مهر من، چه پیچی ز بالا و ز چهر من؟ که
که تا من تو را دیدم مردم، خروشان و جوشان و آزردم. کنون 7 سال است که تا مهر من همی خون چکانم بر این چهر من. یکی شاد کن در نهانی مرا، ببخشای روز جوانی مرا. اگر سر نیاری به فرمان من، نیارد دلت سوی درمان من، کنم بر تو این پادشاهی تباه، شود تیره در چشم تو هور و ماه. سخته گفت ولی دیگه سیاوش بوده تاب نیمود. سیاوش به دو گفت هرگز نماد، که از بحر دل به هم دهم دیگه با چنین با پدر بیوفایی کنم، ز مردی و دانش جدایی کنم. تو بانوی شاهی و خورشیدگاه، سزد کس تو ناید بدین سان گناه. اینجا سودابه خشم گرفتش از اون تخت بلند شد، از آن تخت برخاست با خشم و جنگ، به دو اندر آویخت سودابه تخت. به گوش شهنشه رسید آگهی، فرود آمد از تخت شاه. پراندیشه از تخت زرین برفت، به سوی شبستان خرامید تخت. خروشید سودابه در پیش اون، همی ریخت آب و همی کند مود. ایده زنه را که میدونیم گناه را به گردن سیاوش انداخت. چنین گفت آمد که آمد سیاوش به تخت، بیاراز چنگ و برآویخت سخت. بینداخت افسر ز مشکین سرم، چنین چاک شد جام اندر برم. که از توست جان و دلم پر ز مهر، چه پرهیزی از من تو ای خوب چه. ز خوبان کسی ارجمندش نبود، به جز من تن من پسندش نبود. گرفتی داستان و فقط من میخواست این پسرت من، ولی خوش ها پسرش میشنست. شاه هم آبدن علکی کسی شاه میشون به بخری که میفهم. گفت ببینم که از این دو گناهکار کیست، به بادافره وفت زاوار کیست. بدان باز جستن همین چاره جست، ببارید دست سیاوش نکست. برا بازو و سر به بالای بود، سراسر ببودید هر جای بود. ز سودابه بوی می و مشک نار، همی یافت کابوس بوی گلاب. همین گشت سودابه را خار کرد، دل خیشتن را پر آزار کرد. به دل گفت کیم را به شمشیر تیز، بباید کنون کرده لج ریز ریز. وقت رفت سیاوش را بغل کرد، دید نه سیاوش را بود گلاب بود. مقصر سودابه. ولی ببینیم که بعد چه مکافاته پیش میاد و چه حیله های سودابه به کار میبرد. اشاره میذارید داستان را برای بعد دیگه. شما را خسته نکنید، وقتشون را نگیرید. بزن تا به افتخار ایران.